سلام بچه ها، خوش اومدید به پارت دوم اپیزود اول. چون پارت اول خیلی طولانی شده بود، تقریبا شده بود 40 دقیقه. چون من باید خیلی از جزئیات و بیسیک های بلندر رو بهتون توضیح میدادم که بتونید از این نرم افزار استفاده بکنید. به خاطر همین دو پارتش کردم و الان میخوایم بریم پارت دوم اپیزود اول رو ببینیم. امیدوارم لذت ببرید. حالا ما میخوایم بیایم و این کیوبمون رو تغییر بدیم، جابجا بکنیم یا به حالتی که میخوایم درش بیاریم. برای این کار اول من نقطه نامپد رو کلیک میکنم روش که این مکعب بیاد وسط صفحه و میام روی حالت سالید، روی متریال پریویو. الان میام روی حالت سالید و میتونم از ابزارهای این سمت استفاده بکنم. یعنی مثلا ابزار موو رو بزنم، اینجا یه سری گیزمو به ما میده که ما میتونیم اینها رو توی محورهای مختلف جابجا بکنیم. یا میتونیم روتیشن رو بزنیم از این سمت و این رو بچرخونیم توی جهت‌های مختلف، یا همچنین اسکیل میتونیم اینو عمودی یا افقی بزرگ و کوچیک بکنیم. ولی خب انتخاب کردن اینها کار خیلی سختیه و شما بیایید از این ور کلیک بکنید، بعد یکی یکی با این دسته ها کار بکنید، زمان خیلی زیادی ازتون میگیره. مخصوصا اینکه موقعی که میخوایم کار طراحی رو انجام بدیم، خیلی سریع میخوایم آیتم ها رو جابجا بکنیم و کوچیک بزرگ بکنیم تا به اون حالتی که میخوایم برسن. سر همین لازمه که شما شورتکات ها رو بدونید تا بتونید خیلی سریعتر انجام بدیم پروسه دیزاین رو. اولین شورتکات جیه که مخفف گربه، یعنی گرفتن. من اگه جی رو بزنم، این آیتم تو هر سمتی که من موسم رو تکون بدم میچسبه به موسم و میتونم تکونش بدم. و اگه خواستم تو محور وای مثلا حرکت کنه، کافیه دکمه وای روی کیبورد رو بزنم و این میچسبه روی محور وای. یا همینطور زد اگه بخوام عمودی جابجاش بکنم. اگه هم اینو جابجا دارم میکنم و حین حرکت پشیمون شدم از کاری که انجام بدم، یعنی من نمیخوام اینو اینجا تایید بکنم، فقط کافیه راست کلیک بزنم و این کل این حرکت موو و جابجا کردن رو کنسل میکنه و برش میگردونه به حالت اولش. برای چیزای دیگه هم همینطوره. مثلا من روتیشن رو میزنم با حرف مخفف آر، با شورتکات آر، و میتونم اینو بچرخونم. همه این حالتایی که میگم با اون شورتکات های ایکس وای زد که گفتم کار میکنم. مثلا من میخوام در محور عمودی بچرخونمش، زد رو میزنم و به محور عمودی لاک میشه. یا مثلا میخوام بر محور وای این کار رو انجام بدم، وای رو میزنم یا ایکس رو میزنم و اینا میچسبن به اون محور. حالا اگه بخوام این حرکت رو کنسل بکنم، راست کلیک میکنم و این حرکت کنسل میشه. شورتکات بعدی هم شورتکات اسکیل یا بزرگ کردنه که با حرف اس انجام میشه. اس رو کلیک میکنید و میتونید رو بزرگ و کوچیک بکنید. و باز اگه خواستین تو محور عمودی این کار رو انجام بدید، زد رو میزنید یا وای رو میزنید و میتونید توی این محورها همه این آیتم ها رو بزرگ و کوچیک بکنید. اگه هم دستتون خورد و کلیک کردید و پشیمون شدید از این حرکت، مثل همین نرم افزاری دیگه کنترل زد رو میزنید تا برگرده به حالت قبلش. حالا اگه بخواید یه آیتمی رو پاک بکنید، باید چی کار بکنید؟ پاک کردن توی بلندر با دکمه X انجام میشه که حالت ضرب داره. مثلا من میخوام این پوینت لایت رو، این منبع نور رو حذف بکنم. X رو بزنم میاد که دیلیت بکنم، اوکی، و روش کلیک میکنم و این دیلیت میشه. یا مثلا اگه بخوام این دوربین رو دیلیت بکنم، X رو میزنم، دیلیت رو میزنم. یا همینطور این کیوب رو. حالا اگه من بخوام یه آیتمی رو اضافه بکنم، باید چیکار بکنم؟ میتونم بیام از اینجا اد رو بزنم و اینجا یه مش اضافه بکنم یا یه کرو اضافه بکنم یا هر چیز دیگه ای که اینجا هست و اگه روش کلیک بکنم اضافه میشه. یا میتونم از کلید شورتکات شیفت A استفاده بکنم. شیفت A رو بزنم، دقیقا همون منو اینجا باز میشه و میتونم مش رو بزنم و یه کیوب اضافه بکنم به صفحه. حالا الان که اسم مش اومد، بذارید بهتون توضیح بدم که مش چیه. اجسامی که ما داریم مثل کیوب یا پلین که سطح، یا چه میدونم هر مدل سه‌بعدی که فکرشو بکنید، اینا همشون از مش ساخته شدن. بذارید اینطوری بگیم، مش اجسامی هستند که از نقطه، خط و سطح ساخته شدن، از ورتیس، ایج و فیس. اگه ما بیایم توی ادیت مود
میتونیم همه اینا رو ببینیم. این نقاطی هن که ازشون تشکیل شده تو 4 گوشش. اینجا میتونیم حالت سلکت رو عوض بکنیم، یعنی من اینجا نمیتونم این لبه رو انتخاب بکنم. میایم لبه رو اینجا میتونیم انتخاب بکنیم با استفاده از این قسمت حالت اج مود، و اینجا میتونیم فیس یا سطح رو سلکت بکنیم. و توی حالت ادیت مود این حالت هم وجود داره که ما این نقطه رو انتخاب کنیم، جی رو بزنیم و اینو جابجا بکنیم و شکلمون رو تغییر بدیم. به اجسامی که این حالت رو دارن میگن مش، ولی یه سری اجسام هستن که مش نیستن و از چیزای دیگه ساخته شدن، مثل همون حالت کامرایی که اضافه کردیم. این کامرا از نقطه خط و سطح ساخته نشدن و توی رندرها اگه من جلوی دوربین یه دونه دوربین دیگه داشته باشم، این دوربین توی رندر نهایی نمیفته. یا مثل پوینت لایت یا کلا هر مدل نور دیگه ای، مثلا از قسمت لایت میام ایریا لایت رو انتخاب میکنیم، استو میزنیم، یه ذره اسکیل بکنیمش که بهتر دیده بشه. این منبع نوری ماه، یه نور صفحه‌ایه که حالا اینا رو همه رو بعداً جلوتر توضیح میدم. ولی اگه این جلوی دوربین باشه، این مستطیل نارنجی دیده نمیشه. چرا؟ چون این مش نیست و توی رندر نهایی فقط مش ها دیده میشن. حالا اگه من بخوام این صفحه رو تمیز بکنم، باید چیکار بکنم؟ مثل همه نرم افزارهای دیگه شیفت رو نگه میدارم و میتونم الان چند تا آیتم رو انتخاب بکنم با هم، و وقتی هر من رو انتخاب کردم ایکس رو میزنم و دیلیت رو میزنم که اینا پاک بشن. شورتکات بعدی که باید یاد بگیرید که با راست کلیک هم میشه انجام داد، راست کلیک داپلیکیت، که من وقتی اینو بزنم یک کپی از جسمم ساخته میشه و همزمان گراب هم فعال میشه، یعنی اینو میچسبونه به موسم که من هر جایی خواستم بذارمش. مثلا میتونم باز دوباره ایکس وای رو بزنم تا یک کپی ازش داشته باشه. شورتکاتی هم که داره شیفتی رو اگه بزنید دوباره همین اتفاق میفته. نکته ای که هست اینه که اگه ما راست کلیک بکنیم چه اتفاقی میفته؟ آیا این حرکت کنسل میشه؟ یعنی کپی نمیشه دیگه این شیءمون. چرا کپی میشه؟ فقط گرب کنسل میشه. همینطور که میبینید کیوب 2 هنوز اینجا هست و اگه ما جی رو بزنیم میتونیم دوباره اینو جابجا بکنیم و ببریم به یه سمت دیگه. حالا از شورتکات ها خارج بشیم و بریم یه کار جدی تر انجام بدیم. توی این قسمت میخوام بهتون توضیح بدم که چطور یه سری تنظیمات رو اعمال بکنید که بلندر آماده کار بشه. اول از همه من یه صفحه دیگه اینجا باز میکنم. این قسمت میخوام این ساید صفحه رو ببندم، این رو میزنم، این بسته میشه. حالا از این قسمت گفتیم ما میتونیم بیایم و زوایای مختلف رو ببینیم. اگه روشون کلیک بکنیم میتونیم صفحه رو ببریم و از یک طرف نگاه کنیم. مثلا من میخوام در موازات محور X نگاه بکنم. خب الان من جی رو میزنم، میتونم شیئم رو جابجا بکنم، همونطور که سمت راست صفحه میبینید قشنگ نمای سه‌بعدیش مشخصه. جی رو میزنم، میخوام ببرم بالا، زد رو میزنم تو محور زد حرکت بکنه، اینجا میذاریمش، دوباره با دکمه وسط موس حرکت میکنیم و حالا من میخوام یه پلین اضافه بکنم. یه چیزی که فراموش کردم توضیح بدم 3D کرسره که از این قسمت میتونیم ببینیم. ما اگه این رو هر جایی بذاریم، شیئی که میسازیم توی اون نقطه ساخته میشه. مثلا الان 3D کرسر اینجاست، توی مرکز ورد هستش و اگه ما شیفت A رو بزنیم و پلین رو انتخاب بکنیم توی اون قسمت ساخته میشه. حالا من اس رو میزنم که اسکیل بکنم یه زمین ساخته بشه. حالا من اگه بخوام مثلا یه منبع نوری بسازم مثلا اینجا، فقط کافیه 3D کرسر رو بذارم اینجا، شیفت A رو بزنم، بیام تو قسمت لایت و مثلا ایریا لایت رو انتخاب بکنم. میتونم پوینت لایت رو انتخاب بکنم، میتونم سان لایت رو انتخاب بکنم که معمولا ما ایریا لایت رو انتخاب میکنیم چون شبیه سافت باکس عمل میکنه و این نور خیلی نرمی بهمون میده. اسکیلش میکنم، جی زد بر محور عمودی حرکت میکنیم و جی وای میخوام بیاد بالا سر این تقریبا. پس ببینیم بالا سرشه. نه بالا سرش نیست، یه ذره میخوایم تو محور ایکس حرکتش بدیم. الان تقریبا بالا سرشه. کار دیگه ای که میتونیم بکنیم اینه که حالا بذارید من یه دوربین هم بسازم. مثلا یه دوربین میخوام این قسمت ساخته بشه، این گوشه مکعبه، و شیفت A رو میزنم، کامرا رو میزنم و یه دوربین ساخته میشه. حالا این دیده نمیشه، میتونم اینو جابجا بکنم، یه ذره بیارم این برتر که بتونیم یه دوربین هم داشته باشیم که از این مکعبمون انگاری داره فیلم برداری میکنه. خب تا اینجا ما یه محیط دیفالتی رو درست کردیم از چیزی که تو ذهنمون بود و
من معمولا کاری که میکنم اینه، میام سفر رو به 2 بخش تقسیم میکنم و توی یکی از این بخش ها کامرا ویو رو انتخاب میکنم. شما میتونید با دکمه 0 نامپد هم به کامرا ویو برید، ولی چون من کیبوردم 60% نمیتونم این کار رو بکنم. با کلیک کردن روی این دکمه میتونیم بریم از نمای دوربین ببینیم. حالا من دوربین رو تنظیم میکنم، GZ G وای مثلا یه ذره بیایم این برتر و دوباره GZ. حالا اگه ما یه شی رو چرخوندیم و خواستیم این رو توی محور خود شی تکون بدیم، باید چیکار بکنیم؟ برای مثال این دوربین حالت عادیش عمودی و رو به پایینه و ما این رو چون چرخوندیم، الان اگه من جی زد رو بزنم، بذارید یه ذره بریم عقب‌تر، جی زد رو بزنم بر اساس محور عمودی صفحه حرکت میکنه. اما اگه خواستم بر اساس محور خودش حرکت بکنه، باید چی کار بکنم؟ از این قسمت من میتونم، اینجا لوکاله، اینجا گلوباله، یعنی عمودی زد صفحه هست، یا مثلا حالت وای صفحه هست. اگه اینو من لوکال بکنم، اگه جی رو بزنم و زد رو انتخاب بکنم، بر اساس محور خودش حرکت میکنه و دیگه پیروی نمیکنه. کلا همه آیتما دیگه پیروی نمیکنن از اون گیزمو اصلی که دنیا داره. و اگه اینو دوباره من برگردم حالت گلوبال، میتونم دوباره اینو عمودی بر اساس محور زد صفحه همون حرکت بدم. اما یه شورتکاتی هم برای این کار وجود داره. مثلا من جی رو میزنم و زد رو انتخاب میکنم، الان محور عمودیه. اگه یه بار دیگه زد رو بزنم، این لوکال میشه و میتونم اینو تو محور خودش حرکت بدم. اینا رو یه ذره باید تمرین بکنید تا دستتون بیاد. سر همین امروز فقط این ویدیو رو آپلود میکنم و از فردا فکر کنم روزی 2 تا ویدیو داشته باشیم که آخر هفته بتونیم جمع بکنیم این دوره آموزشی رو. این یه نکته. حالا ما میخوایم بریم آماده کار بکنیم بلندر رو و الان بهتون تنظیماتش رو نشون میدم که چطور باید این کار رو انجام بدیم. بعد از اینکه یه صفحه جدا درست کردیم برای دوربین، من عادتم اینه که بیام یکی از این صفحات رو مختص به صفحه رندر قرار بدم که تقریبا خروجی نهایی که میتونم داشته باشم رو بتونم ببینم. اما الان چیزی دیده نمیشه. بذارید من این نور رو حرکت بدم، GZ. میبینید این نور خیلی ضعیفه و برای قوی کردنش کافیه بیام از این قسمت، همونطور که گفتیم هر کدوم تنظیمات خودشون رو دارن، بیایم نور رو انتخاب بکنید و اینو از 10 وات مثلا بذارم 100 وات. الان دیده میشه، ولی خب خیلی رندر تمیزی نیست. میایم تو بخش رندر و میخوایم که رندر انجین رو عوض بکنیم، موتور رندر رو عوض بکنیم. اینی که الان دیفالت داره ازش استفاده میشه موتور رندر EVه و موتور ریل تایم بلندره و خیلی موتور رندر قویه اگه بتونید تنظیمش بکنید، ولی خب خیلی سخته و معمولا برای کار کارتونی ازش استفاده میشه و رندر واقع گرایانه باش گرفتن خیلی سخته. ما میایم اینو میذاریم روی سایکلز و همینطور که میبینید الان خروجی خیلی واقع گرایانه تر شد. و اگه کارت گرافیک داریم، این بخش رو از CPU میاریم میذاریم روی GPU که از کارت گرافیکمون قدرت بگیره و لازم نباشه که فشار زیادی به CPU مون وارد کنه که کامپیوتر کرش بکنه. توی سکشن پایین‌تر ما یه چیزی می‌بینیم به اسم سامپلینگ. سامپلینگ چیه؟ سامپلینگ وقتیه که موتور رندر میخواد تک تک پرتوهای نور رو دنبال بکنه و محاسبه بکنه که اگه اینا اصابت کنن به شی و برگردن توی دوربین چه حالتی رو نشون میده به ما. برای بخش سامپلینگ 2 تا حالت وجود داره، حالت ویوپورت و حالت رندر، که این حالت ویوپورت ماست و حالت رندر وقتی که ما بیایم از این قسمت رندر ایمیج رو انتخاب بکنیم و این صفحه رو برای ما رندر بگیره و همینطور که میبینید یکی یکی داره این سامپل ها رو انجام میده، یعنی یکی یکی میاد این پرتوهای نور رو محاسبه میکنه و وقتی که این 4096 4096 یعنی که 4096 بار نرم افزار میاد محاسبه میکنه که این پرتوهای نور چطور عمل میکنن. ولی خب معمولا لازم نیست، مخصوصا روی ویوپورت. ما ویوپورت معمولا میذاریم رو 100 یا حتی 100 هم ممکنه زیاد باشه که
الان نگاه کنید، این هر بار که من اینو زوم اوت یا زوم این میکنم، این 100 حالت رو باید محاسبه بکنه و اگه این 1000 باشه هم سیستممون رو خیلی درگیر میکنه، فشار بیشتری بهش میاره، هم اصلا لازم نیست، ما میخوایم کلیتش رو ببینیم، حتی ما میتونیم اینو کمتر هم بکنیم، مثلا روی 50 بذاریم. ولی من معمولا خودم رو 100 استفاده میکنم. اگه سیستمتون ضعیف‌تره و اذیت میکنه این بخش ویوپورت، میتونید این سامپلینگ رو کم کم نگه دارید. برای بخش رندر هم معمولا اگه شما متریال شیشه‌ای نداشته باشید توی صفحه، نیاز نیست خیلی سمپل ها رو بالا نگه داریم. مثلا 512 میتونه عدد خیلی خوبی باشه واسه حالت عادی، یا حتی خیلی اوقات میشه تا 200 هم پایینش آورد که صرفا اگه ما متریال های براق مثل متریال های فلزی یا متریال های شیشه ای یا متریال های با سطح خیلی صیقلی نداشته باشیم که اینا بخوان انعکاس از خودشون نشون بدن، میتونیم سمپل ها رو خیلی پایین نگه داریم که هم رندرمون سریعتر بشه، هم فشار کمتری به سیستم وارد بشه. حالا چیزی که دارید میبینید اینه که توی این بخش ما نه تنها این قسمت بلکه قسمت های اطراف این محیط رو هم داریم میبینیم و اینا طبیعتا رندر دارن میشن که داره به ما نشون داده میشه. سر همین خیلی فشار میاره به سیستم. میایم از بخش آوتپوت این قسمت رندر ریجن رو انتخاب میکنیم. اینجوری دیگه فقط میاد این قسمت رو برامون رندر میکنه و خیلی سریعتر ویوپورت رو به ما نمایش میده. چیز دیگه هم که هست اینه که شما میتونید سایز صفحه رو از اینجا تغییر بدید. مثلا من میخوام اینو بکنم 1600 در 1200 که سایز دریبله. از این قسمت میتونم خیلی راحت طول و عرضم رو تایپ بکنم و نرم افزار خودش میاد صفحه رو به این اندازه تغییر میده. نکته مهم و نکته نهایی که توی این قسمت میخوایم بررسیش بکنیم بخش تنظیمات چیپسته که میایم دوباره توی بخش ادیت، پریفرنسز و اینجا تو بخش سیستم ما میتونیم تنظیم بکنیم که از چه چیپست هایی استفاده بکنه بلندر که بتونه رندر بهتری به ما بده. یعنی ما بتونیم از بیشترین پتانسیل سخت افزاری که داریم استفاده بکنیم واسه رندر گرفتن. اگه شما کارت گرافیکتون اینویدیاه، میتونید از کودا استفاده بکنید. کودا چیپست های پردازنده گرافیکی انویدیاست که داخل کارت گرافیکتون قرار گرفته و برای حالت گیمینگ، حالت رندر خیلی با کیفیت بازی‌ها استفاده میشه. ولی شما میتونید از همین داخل بلندر هم استفاده بکنید که بتونید رندر خیلی سریعتری داشته باشید. این قسمت وقتی کودا رو کلیک میکنم انویدیا جی فورس 360 تی آی، اینجا مشخص میشه که من میتونم این تیک رو هم بزنم که کورای 5 12400F که سی پی هست رو هم درگیر بکنه و از قدرت جفتشون بکشه و استفاده بکنه برای رندر گرفتن و رندر سریعتر. ولی اگه شما AMD دارید از HIP یا اپتیکس باید استفاده بکنید که بتونید از قدرت AMD استفاده بکنید برای رندر گرفتن، قدرت پردازنده های AMD. ولی خب به صورت کلی هسته های کودا خیلی قوی هم واسه رندر گرفتن و اگه میخواید سیستم بخرید یا هر کاری دیگه بکنید حتما توصیه میکنم که اینویدیا بخرید که بتونید از این قابلیت ها استفاده بکنید. روی بازی ها هم کیفیت خیلی بهتری بهتون میده. از این قسمت میتونیم سیو بکنیم ولی معمولا اوتو سیو چون فعاله اتوماتیک سیو میشه و ما محض اطمینان میتونیم یه بار دیگه بزنیم. اگه من بخوام رندر انجام بدم که میتونم با شورتکات F12 همین کار رو انجام بدم، F12 رو میزنم و رندر گرفته میشه. این 200 سمپل وقتی تموم بشن کار تمومه. چیزی که اینجا داریم میبینیم اینه که 6 ثانیه طول کشیده ولی فکر کنم قبلی بالای 10 ثانیه زمان گرفته بود و خب این به خاطر تنظیماتیه که اعمال کردیم روش. اینجا کارمون برای این قسمت با بلندر تموم میشه. این ویدیو رو حتما چند بار ببینید که کامل دستتون بیاد. جابجا کردن اجسام، بزرگ کوچیک کردنشون، کارهای این مدلی حتما چند بار تمرین بکنید که کامل اینترفیس بلندر دستتون بیاد.
روی اپیزود بعدی چون قراره این مقدار کاری پیچیده تر بکنیم، خیلی مهمه که شما تسلط داشته باشید به اینترفیس و استفاده کردن از بلندر. اگه سوالی داشتید تو کامنت ها بپرسید. اگه حالا خیلی پیچیده تر بود، من اینو تو اپیزود بعدی رکورد میکنم، حتما جواب سوالتون رو. و این اپیزود رو و کلا این کورس رو برای دوستاتون هم بفرستین، یا هر کسی که فکر میکنه خوشش میاد یا میتونه نیاز داشته باشه به این آموزش. و حتما حمایت کنین، لایک، کامنت، سابسکرایب و چیزای دیگه، هر آنچه که سایر یوتیوبرها میگن. میبینمتون رو قسمت بعدی.